در بلاگرد امروز میریم به پایتخت 30 میلیون نفری کشور هند، دهلی. اول میریم سراغ بخش تاریخی شهر و قلعه سرخ، جایی که داستانش با تاریخ ایران هم گره خورده و داستان نادرشاه و تخت طاووس و الماس‌های معروف کوه نور و دریای نور رو با هم مرور میکنیم. بعد از دل تاریخ میزنیم به دل شلوغی دهلی و میریم سراغ چاندی چوک، یکی از قدیمی ترین و شلوغ ترین بازارهای شهر، با کوچه های تنگ، مغازه های قدیمی، غذاهای خیابونی و اون شلوغی معروف هند. امروز قراره هم یه سفر به گذشته دهلی داشته باشیم و هم زندگی واقعی این شهر رو از نزدیک ببینیم. پس با من همراه باشین و بریم دهلی رو بگردیم. مسافرتمو تو شهر دهلی دقیقاً از همینجا شروع میکنم که معروف ترین ساختمون یا بنای این شهر، قلعه قرمز رنگ یا همون لال قلعه. صبح اولین کاری که کردم اومدم اینجا که شاید یک مقدار خلوت‌تر باشه، هرچند فکر میکنم این شهر هیچ زمان خلوتی نداره. همین الانم پشت سر من کلی آدم هستش که داره میره به سمت قلعه و بریم ببینیم چطوره. قیمت ورودی این قلعه بودش 950 تا که فکر می‌کنم گرونترین بلیتی باشه که حالا توی این مدت که من توی هند هستم خریدم. البته یه مدل هم داشتش که اون 600 تا بود که فقط میتونستی خود در واقع داخل قلعه رو ببینی. با این میتونی موزه های داخل قلعه رو هم ببینی که قیمتش هست 950 تا، اون یکی بود 600. قلعه سرخ یکی از مهمترین بناهای تاریخی دهلیه. ساختش حدود سال 1638 به دستور شاه جهان، همون پادشاهی که بعدها تاج محل رو ساخت، شروع شد. اون زمان شاه جهان تصمیم گرفت پایتخت امپراتوری گورکانی رو از آگرا به دهلی منتقل کنه و این قلعه رو به عنوان محل زندگی خودش و خانواده سلطنتی و همینطور مرکز حکومتیش بسازه. جالبه که وقتی وارد قلعه میشین تأثیر فرهنگ و معماری ایرانی رو همه جا میتونید ببینید، از باغ‌ها و آبراه‌هایی که بین کاخ‌ها رد میشن تا حتی اسم‌هایی مثل دیوان عام، دیوان خاص و نهر بهشت. قلعه سرخ فقط یک قلعه نظامی نبوده، داخلش یک مجموعه بزرگ از کاخ‌ها، باغ‌ها، تالارها، بازار و محل زندگی خانواده سلطنتی وجود داشته. البته چیزی که امروز میبینیم فقط بخشی از شکوه اصلی اینجاست. بعد از اتفاقات سال 1857 و دوران استعمار بریتانیا، بخش زیادی از ساختمان‌های داخل قلعه تخریب یا تغییر داده شد. ولی با وجود این همه اتفاقات، قلعه سرخ هنوز یکی از مهمترین نمادهای تاریخ هند به حساب میاد و حتی امروز هم مراسم روز استقلال هند هر سال در همینجا برگزار میشه. اینجا جاییه که احتمالاً یه روز لوکس ترین و قیمتی ترین چیزایی که توی این شهر برای فروختن بوده توی این حجرهایی که اینجا هستش میفروختن، ولی الان امروز روز چیزی که من دارم میبینم خیلی فرق نمیکنه با چیزایی که تو بازار میتونی پیدا بکنی. ولی مطمئنا یه روز اینجا اینا مغازه‌ای بوده که گرانبهاترین چیزایی که میشد خرید رو اینجا میشد تهیه کرد، به خاطر اینکه جایی بوده که تمام سران بزرگ کشورها و از جای مختلف می اومدن اینجا که بخوام پادشاه رو ببینن و بنابراین احتمالاً فروشگاه‌های خیلی مجلل و لوکسی بودن. هم بالا مغازه هست، یه سری حجره هست هر دو طرف و هم این پایین ها. بعد از بازار به ساختمونی میرسیم به اسم نوبادخانه. اینجا در واقع محل استقرار نوازنده های دربار بوده. نوازنده ها معمولاً در طبقه بالای این ساختمون می نشستن و در ساعتهای مشخصی از روز اجرا می کردن. وقتی هم که شاه یا یکی از افراد مهم وارد کاخ می شدن، با نواختن طبل، شیپور و سازهای مختلف ورودش رو اعلام می کردن. در واقع نوبادخانه یه جورایی مرز قسمت عمومی قلعه و بخش‌های مهمتر و سلطنتی بوده و بعد از عبور از اینجا وارد فضای اصلی کاخ می‌شدیم.
بعد از اینکه از نباتخونه یا همون ناقارخونه رد میشیم، از یک باغ بزرگ عبور میکنیم و بعد از اون میرسیم به دیوان عام. دیوان عام در واقع جایی بوده که شاه با مردم ملاقات و دیدار میکرده. شاه در قسمت اصلی تالار روی تخت میشسته و مردم میتونستن درخواست‌ها یا شکایت‌هاشون رو مطرح کنن. اینجا همینطور محل برگزاری بعضی از مراسم‌های رسمی و دیدارهای عمومی دربار بوده. در واقع اگه بخوایم خیلی ساده بگیم، دیوان عام جایی بوده که شاه از اندرونی کاخ بیرون می اومده و با مردم ملاقات و دیدار می کرده. مردم عادی اینجا جمع می شدن و هر درخواستی اگه داشتن، پادشاه بالا روی این تخت مرمری که اینجا روبروی من هستش نشسته بوده و پایینش هم یه تخت دیگه کوچیک هستش که حالا مال وزیراش بوده احتمالاً، و هر درخواستی که اینجا مردم داشتن و اینجا بهش رسیدگی میکردن. از دیوان عام که در واقع اینجا بود، وقتی که رد میشیم دیگه میرسیم به جایی که اینجا حریم خصوصی خود پادشاه بوده و هر کسی اجازه ورود به این قسمت رو نداشته. بنای بعدی که در واقع بعد از اینکه از دیوان عام میایم اینجا بهش میرسیم، رنگ محل اسمش، که در واقع محل زندگی همسرای پادشاه بوده اینجا. و یکی از ویژگی‌های این محل اینه که یه رودی از این مسیر رد می‌شده. در واقع اینجا یه سری حوض رو درست کرده بودن با فواره و اونجور چیزا که از این وسط هم شروع می‌شده و این باعث می‌شده که اینجا همیشه خنک باشه. به این نهری که اینجا هستش بهش میگن نهر بهشت، که خب در زمان خودش هم خیلی زیبا بوده. الان خیلی اینجا بهش رسیدگی نکردن، آبم نداره و این می اومده اینجا ختم می شده و یه استخر خیلی بزرگی که این سمت باشه و اینجا رو همیشه خنک نگه می داشته به خاطر همین قضیه و واقعا زیباست. وقتی که به این بنا نگاه می‌کنی رنگ محل واقعا خوشگله، سقفش هم خیلی زیبا درست شده و احتمالاً دلیل این که به اینجا میگن رنگ محل هم این بوده که اینجا احتمالاً نقاشی و اینجور چیزا تو در دیوارش زیاد بوده که متاسفانه اینجوری که من دارم نگاه می‌کنم خیلی خوب بهش رسیدگی نشده. بزرگوار بد نمیگذاشته به خودش بگذره، به خاطر اینکه یه همچین جایی رو داشته دیگه، رودی و نهری و نقاشی و فلان و اینا، طوری که فقط توی زندگی مشترک 19 ساله‌ای که با ممتاز محل همسر اصلیش داشته 14 تا بچه داشتن با هم دیگه، 14 تا تو 19 سال. و حالا توی ولاگ بعدیم که میرم تاج محل میگم که همین بچه ها چه بلایی سر همین شاه جهان میارن و چه اتفاق میفته برای بچه ها. بریم سمت بنای بعدی. درست کنار رنگ محل کاخی به اسم ممتاز محل، اسمی که احتمالاً به خاطر تاج محل براتون آشناست. ممتاز محل همسر محبوب شاه جهان بود و همون کسی که شاه جهان بعد از مرگش تاج محل رو به یادش ساخت. ولی نکته جالب اینجاست که خود ممتاز محل هیچ وقت توی این کاخ زندگی نکرد، چون حدود 7 سال قبل از اینکه ساخت قلعه سرخ شروع بشه از دنیا رفته بود. این کاخ در واقع یکی از چند کاخی بوده که در بخش اندرونی قلعه قرار داشته، بخشی که مخصوص زنان دربار و شازده خانمای خانواده سلطنتی بوده. یکی از بهترین تصمیماتی که گرفتم این بودش که صبح زود اومدم اینجا و واقعا فکر میکنم که اینجا تا چند ساعت دیگه جای سوزن انداختنم نباشه. البته این فکریه که من میکنم، ولی با تصوری که من از جمعیت دهلی دارم انتظارم اینه که اینجا
تا چند ساعت دیگه منفجر بشه. در ادامه راه وقتی که به این سمت میری، از اون اول بودش ممتاز محل، بعد بودش رنگ محل و میرسیم به یه جایی به اسم خاص محل که در واقع اینجا جاییه که خود پادشاه اینجا زندگی میکرده و در واقع کاخ پادشاهی اینجا بوده، محل استراحتش بوده، جایی بوده که دیگه واقعا هر کسی اجازه ورود به اینجا نداشته، حتی همسراش. و یه چیز خیلی جالب اینه که اینجا یه محلی درست کرده بوده برای خودش که خودشو سرگرم بکنه، جایی بوده که حیوانات مختلف رو با هم دیگه جنگ مینداخته، مثلا فیل با شیر جنگ مینداخته، اونجا میشسته تماشا میکرده و لذتش رو میبرده. ولی از اینا که بگذریم، یک داستانی اینجا داره که با تاریخ ایران یه جوری گره خورده. بریم اون رو ببینیم. تخت مرمری که توی تصویر میبینید جایی بوده که تخت طاووس معروف شاه جهان اونجا قرار داشته. اما داستان این تخت یک ارتباط خیلی جالب با ایران داره. در سال 1739 میلادی نادرشاه به هند حمله میکنه. ارتش گورکانی ها رو شکست میده و وارد دهلی میشه. بعد از تصرف شهر، بخش بزرگی از خزانه سلطنتی گورکانی ها رو به عنوان غنیمت با خودش به ایران میبره. یکی از معروف ترین این غنیمت ها همین تخت طاووس بوده. در کنار اون جواهرات بسیار زیادی هم از خزانه خارج میشه که 2 تا از معروف تریناش الماس کوه نور و دریای نور هستن. البته سرنوشت این جواهرات بعداً کاملاً متفاوت میشه. دریای نور در نهایت در ایران باقی میمونه و امروز جزء جواهرات ملی ایرانه. اما کوه نور بعد از مرگ نادرشاه دست به دست میشه و در نهایت به بریتانیا میرسه و امروز جزء جواهرات سلطنتی بریتانیاست. خود تخت طاووسی که نادرشاه از هند به ایران برد هم بعد از مرگش سرنوشت دقیقی نداره و احتمالاً بعدها از هم باز یا قطعه شده. یه نکته جالب هم اینه که تخت نادری که امروز در مجموعه جواهرات ملی ایران وجود داره، برخلاف اسمش همون تخت طاووس شاه جهان نیست. همینطور تخت طاووسی که امروز در کاخ گلستان می‌بینیم یه تخت جداگانه مربوط به دوران قاجاره که بهش تخت طاووس قاجاری یا تخت خورشید هم گفته میشه و اون هم ارتباطی با تختی که نادرشاه از هند برد نداره. روی دیوارای این قسمت دیوان خاص اگه توجه بکنی، یه قسمتی هست اینجا که فضای خالیه. اینجا سنگای قیمتی بودن و زیاد هستش توی تمام این دیوار. شما می‌بینید که این سنگ‌ها اینجا کار شده بودن که از اینجا دزدیده شدن و تمام این قسمت‌هایی که می‌بینید طلاکاری شده بوده و سنگ‌های قیمتی داشته. سقف اینجا تمام از طلا بوده و خب در واقع میشه گفت قشنگ‌ترین قسمت اینجا هم همون تخت طاووسی بوده که اون وسط بوده که ساختش 7 سال طول میکشه. و یه چیزی راجع به اینجا بگم، میگن که قیمت ساخت همین یه دونه در واقع دیوان خاص هم قیمت بوده با تاج محل. انقدر که اینجا سنگ‌های قیمتی و طلا و اینجور چیزا استفاده شده بوده. تمام پرده‌های زرافشان که اینجا شما میتونید ببینید بالا میل پرده‌هاش همچنان اینجا هست. انقدر از طلا و جواهر و سنگ‌های قیمتی اینجا استفاده شده بوده که میگن که هزینه ساختش از هزینه ساخت تاج محل بیشتر بوده. امیر خسرو دهلوی ملقب به طوطی هند، شاعر فارسیگوی هندی، یک بیت شعر خیلی خیلی معروف داره راجع به اینجا که میگه اگر فردوس بر روی زمین است، همین است و همین است و همین است. شاید براتون جالب باشه که بدونید در دوره گورکانی ها زبان فارسی یکی از مهمترین زبانهای دربار و حکومت هند بوده و خیلی از نوشته های رسمی، آثار ادبی و تاریخی اون دوره به فارسی نوشته می شدن. اما دلیلش چی بوده؟ نفوذ زبان و فرهنگ فارسی در هند از قبل از گورکانی ها شروع شده بود، ولی گورکانی ها این سنت رو ادامه دادن و دربارشون به یکی از مهمترین مراکز فرهنگ فارسی در منطقه تبدیل شد.
برای همین هم خیلی از شعرا، هنرمندا، معمارها و افراد تحصیل کرده از ایران و مناطق فارسی زبان به هند مهاجرت می‌کردند و وارد دربار گورکانی می‌شدند. حتی خانواده ممتاز محل هم ریشه ایرانی داشتند. پدر بزرگش از ایران به هند مهاجرت کرده بود و خانواده‌اش بعدها به مقام‌های خیلی مهمی در دربار گورکانی رسیدند. در زمان شاه جهان هم این تأثیر رو خیلی واضح میشه توی معماری دید. از باغ‌های هندسی و آبراه‌ها گرفته تا تزیین و حتی اسم قسمت‌های مختلف همین قلعه مثل دیوان عام، دیوان خاص، نهر بهشت و حیات بخش باغ. البته معماری گورکانی فقط ایرانی نبود. ترکیبی از معماری ایرانی و تیموری با سنت‌های معماری خود هند بود که در نهایت یه سبک خاص و مستقل به اسم معماری گورکانی رو به وجود آورد. برای همین وقتی امروز توی قلعه سرخ قدم میزنیم خیلی جاها کلمات و حتی سبک‌های ایرانی رو میبینیم که برای ما ایرانی‌ها کاملاً آشناست. دقیقاً در کنار دیوان خاص یک نهری هستش همین وسط که وصل میکنه دیوان خاص رو به این ساختمونی که این سمت هستش که اینجا حموم پادشاه بوده و این سمت هم یک مسجدی هستش که بعدها توسط اورنگزیب پسر کوچیکتر شاه جهان ساخته میشه. همون کسی که هم خود شاه جهان و هم برادری که قرار بودش جانشین پادشاه بشه رو به زندان میندازه که خودش به تخت پادشاهی بشینه. اگه یه روزی مسیرتون به اینجا خورد و اینجا اومدین خواستین بلیتشو بگیرین همون بلیت 600 تایی رو بگیرین کافیه، چون این بلیت $900 که 900 روپی که من گرفتم رسما موزه‌اش چیز جالبی برای من نبود و خیلی راجع به تاریخ و اینا نباشه، برای خود هندی‌ها جالب بود ولی برای من چیز جالب نبود. همون 600 تایی کافیه. همه این چیزایی که دیدیم که فضای بیرون باغ بودش با همون 600 تایی کار در میاره. از قلعه در اومدم، هوا هم داره میره به سمت گرم شدن و شهر هم داره میره به سمت شلوغ شدن. از جایی هم که من دارم میرم جای تقریبا شلوغ شهره. دارم میرم به سمت مسجد جامع شهر دهلی. شلوغ سگ صاحبش نمیشناسه اصلا. نمیدونم از کدوم سمت خیابون باید برم، چون از هر طرفی میرم داره ماشین و موتور میاد. فکر کنم از اینجا باید برم. جامی مسجد this way. جامی مسجد this way. جامع مسجد جامی. यहाँ से सीधा that way. वो जो है ना यहाँ से आप जाओगे Thank you. یه از این ور باید بریم. نمیدونم چی داریم فروشه روغنه چه medicine. What kind of medicine are they? Medicine, deadly medicine. Ah, like what is that? Kali milk. What it does? It's good for what? It's good for what? Desi dawa, medicine. Medicine. Thank you. میگه دارو میفروشه ولی نه خودش هم نمیدونه مال کجاشون بعد بمالن. خیابونا رو میبینید چقدر شلوغه. تازه الان هنوز صبح اول صبحه. رسیدیم به بازارتوری. بکنم مسیر رو داریم درست می‌ریم احتمالاً این سمت. من فکر کنم بیزنس هر کی خوب نباشه توی این بازار بیزنس این طرف اینجا سکه است، چون بوق داره میفروشه
اینجا هم مثلا اگه بوق نباشه ظاهراً کارشون راه نمیفته. How are you? How much? 1000 का 2 piece. 1000. It's loud? High loud. Yeah, that's Delhi loud. Very loud. All right. Cool. Thank you. میگم اگه جواب دهلی رو میده احتمال زیاد برای بقیه جواب دیگه کاملا جوابه. این بازار تقریبا میشه گفت همه چی میشه پیدا کرد، ولی بیشتر لباس و کفش و کیف و اینجور چیزا. اینا لباس، شورت، ساعت، دوباره لباس ورزشی، تقریبا همه چی هست. این وسط هم میوه های خورد شده، آناناس، بیشتر لباسه. اکثرشون هم لباساشون شبیه مسلمون هست. فکر کنم بیشتری هاشون مسلمون باشه. رسیدم به این مسجد و در شماره دومش اسمش هم هستش بابه. اینو ببین آخه داره از کجا رد میشه، از وسط اینجا کلا منظور اونجا، اونم داره رد میشه. رسیدم به این مسجد در شماره 2، بابش شاه جهان اسمش. و این فروشگاهی که اینجا هستش، بازارچه‌ای که پشت سر من می‌بینید، تا رو پله های اینجا هم اومدن اینا. احتمالاً تا تو خود مسجدم، تا دم در مسجدم ادامه داشته باشه. فکر کنم در ورودی مسجد اینجا باید باشه. مسجد جامع دهلی یکی دیگه از شاهکارهای دوره شاه جهانه که اینجا هم به دستور خود شاه جهان ساخته شده. ساخت این مسجد در اواسط قرن 17 میلادی شروع شد و در سال 1656 میلادی به پایان رسید. مسجد بزرگی که به منظور اصلی ترین مسجد پایتخت جدید شاه جهان، یعنی شاه جهان آباد، که امروز ما اونجا رو به اسم دهلی قدیم میشناسیم ساخته شد. سبک معماریش کاملا گورکانیه و برای ساختش بیشتر از سنگ‌های قرمز رنگی که جنس ماسه‌ای دارن و مرمر سفید استفاده شده. ترکیبی که تو خیلی از بناهای دوره گورکانی دیده میشه. مسجد 2 مناره داره که هر کدوم حدود 40 متر ارتفاع دارن و بالای شبستان اصلی هم 3 گنبد بزرگ مرمری قرار گرفته. یکی از چیزهایی که عظمت این مسجد رو نشون میده حیاط خیلی بزرگشه که حدود 25,000 نفر میتونن همزمان برای نماز توش جمع بشن. اسم اصلی اینجا هم مسجد جهان نما بوده که یه اسم کاملا فارسیه. بعد از نزدیک 4 قرن مسجد جامع دهلی هنوز هم مهمترین و شناخته شده ترین مسجد شهر دهلیه. مسجد 3 ورودی داره. یه دونه ورودی این سمته که در شماره 1شه، یه دونه ورودی هم اینجا داره در شماره 2 و یک ورودی هم اونجا داره، ورودی شماره 3. ورودی شماره 3 و ورودی شماره 1 دقیقاً شبیه همدیگه است سازه هاش، ولی ورودی 2 یه مقدار متفاوته به خاطر اینکه روش یه ایوانی داره که اون یکی ها نداره و دقیقاً هم روبروی در شماره 2 خود مسجد اصلیه. وسطش هم که یک حوضه شبیه تمام مسجدهای دیگه که بیشتر توی ایران این سبک مسجد رو می‌بینی. بلیت ورودی خود اینجا 400 روپی بود و اگه بخوای بریم اون بالاها دوباره از 200 دیگه اکسترا میگیرن. چیزی که من متوجه شدم اینه که توی شهر دهلی بیشتر پول میگیرن بابت این بناهای تاریخی، به خاطر اینکه خب اینجا بیشتر توریست میاد دیگه. اینجا معروفه به مثلث طلایی، در واقع شهر دهلی، شهر آگرا جایی که تاج محل هستش و شهر جیپور، به خاطر هم اینجا توریست بیشتر میاد. خب طبیعتا اینا دندونای توریستا رو میشمارن. What do you call this in India? Nam. Bahari.
متو متو این فارسی توتی هلیکوپتر سلام سلام حیوان مورد علاقه من توتیه. مسیر رو دارم ادامه میدم به سمت بازار چاندیچوک. البته که همه اینجاها هم میشه گفت خودش بازاره، به خاطر اینکه دور و بر من پر هستش از دستفروش و کسایی که از این غذاهای خیابونی میفروشن و درسته بازه من دارم از کنارش میام. اصل داستان اومد، بازه بریم از دل داستان هرچی. آی خدا ببینم کجا دارم رد میشم. این اصل کاره. میمون هم نها کنید اینجا. اینم میمون بالا نشسته منتظر یه لحظه وقت پیدا کنه یه پاکتکی به این بادون زمینی ها بزنه. تمام حواسش به این بادون زمینی هاست. 50 रुपए गोरिल्ला टेम्पर ग्लास 50 रुपए 50 रुपए गोरिल्ला टेम्पर ग्लास 50 بلشتونی فریده 50 रुपए गोरिल्ला टेम्पर ग्लास 50 रुपए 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 50 रुपए خیلی باحالن. میمونه رسما داشت اونجا ازشون دزدی میکرد. بستنیه. نماسته. Thank you. I can eat. No, thank you. I appreciate you. بستنیه، خودش تو اینا درست کرده. Thank you so much. خیلی دوست دارم از این غذاها امتحان بکنم. منتها یک مریضی هست به اسم دلی بلی، یعنی شکم دهلی، که هر کی میاد این شهر یه اسهالی میگیره و منم دارم تمام سعیام میکنم که اگه بشه اسهال نگیرم یا اگه میشه یه ذره دیرتر اسهال بگیرم که بتونم بیشتر از مسافرتم لذت ببرم. وگرنه خیلی دوست دارم بیشتر از این غذاهای خیابونی امتحان بکنم. داریم میرسیم کم کم به خود بازار و شلوغی تازه داره شروع میشه. اینجا دیگه جا برای وایسادن نیست، فقط باید حرکت کنی. وسط بازار چاندیچوک هستم. چاندیچوک یعنی نور مهتاب. اسم این بازار هم حالا بهش میگن نور مهتاب. دقیقاً چرا نمیدونم. اینم بازاریه که یکی از قدیمی ترین بازارهای هنده و در زمان شاه جهان هم اینجا رونق خیلی خیلی زیادی داشت. اولین غذای خیابونی دهلی رو دارم امتحان میکنم. توش شیر داره. It's milk. و بادوم. دبش هم خیلی باحاله. حالت سفالی داره که برای محیط زیست هم ضرر نداره، میندازیش میره. Very good. Namaste. Thank you. به یه جایی از بازار رسیدم که اینجا فقط باید بری، اصلا نباید بذاری هوا بکشه. هوا بکشه عقب افتادی. اوه چه بوهای میکسی هم داره میاد. عجب چیزیه رو برو. باور نکردنیه چیزی که دارم میبینم با چشم. فقط نها کنید سیما رو نها کنید اون بالا. یکی از معروف ترین چیزهای اینجا ماکارونیه، ولی نه اون ماکارونی که میخورن، این سیما.
نگاه کنید واقعا این ظرف ماکارونی میمونه و همه جا این شکلیه. ببینید اونورم هست. من فقط موندم اینا اگه خراب بشه کی قراره بیاد درست کنه. بزنیم بریم از یه گوشه‌ای فعلا بیرون. قشنگ همونایی که میگه سلام شما خوبین، داره چای ماسالا درست میکنه و با چه وضع کثافتی. سلام بمبئی. از همونا بود.